این خانم واقعا نابغه است. برای تیشرت ها از روش سریع فروشگاهی استفاده میکنن. فقط با چند حرکت ساده لباس کاملا صاف و جمع و جور میشه. برای شلوار جین 2 تا پاچه رو روی هم بذار و بعد از وسط تا کن. سریع، ساده و کمجا. پیراهن آستین بلند رو اول آستین ها رو پشت لباس ضربدری کن. بعد پایینش رو بالا بیار، 2 طرف رو جمع کن و در آخر یقه رو مرتب کن تا فرمش حفظ بشه. جوراب ها که همیشه گم میشن، یکی رو روی اون یکی بذار و به صورت ضربدری تا کن تا مثل یه جیب کوچیک قفل بشن. پلیورهای ضخیم رو هیچ وقت آویزون نکن چون کش میان. آستین ها رو داخل ببر و مثل کتاب تا کن تا شکلش حفظ بشه. برای هودی اول کلاه رو به سمت وسط بیار، آستین ها رو جمع کن و چند تا تا رو به بالا انجام بده تا تبدیل به یه بسته جمع و جور بشه. و یادت باشه مهمترین قسمت پولو شرت یقشه، پس هیچ وقت یقه رو تا نکن.